کورنستیک یا مار ذرت یکی از گونه مارهایی که جدیداً خیلی در بین عموم طرفدار پیدا کرده و به عنوان پت خونگی نگهداری میشه. یک مار غیر بومی که به صورت وارداتی و تکثیری هستش. سلام و درود دوستان، من نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز. در این مستند قراره در ویدیو به شما مار کورنستیک یا مار ذرت رو معرفی کنیم. گونه ماری که بومی ایران نیستش و نمونه وایلد و حیات وحشش در طبیعت بسیار پرخاشگره. یک گونه از مارهای غیر زهریه و بی آزار برای انسان و این مار رو در اسارت سالیان سالی که تکثیر و پرورش میدن برای نگهداری در اسارت و یکی از گونه مارهای پت خونگی هستش در اگزاتیک پت ها. کورنستیک الان سالیان سال شناخته شده و دیگه بیشتر عموم افرادی که علاقه به خزندگان دارن و نگهداری به حیوانات خانگی مانند خزندگان و مارها این مار رو میشناسن و در مورف ها و طرح‌های مختلف داره داخل ایران و اقصا نقاط دنیا تکثیر میشه برای نگهداری در اسارت. دوستان عزیز، یک سری از گونه خزندگان هستن که طی سالها به طور معروف اصلاح ژنتیک شدن و در اسارت چندین بار ازشون تکثیر شده و کاملا تبدیل به یک پت خونگی شدن. شما اگر همون گونه ما رو در حیات وحش نگاه کنید، رفتار تهاجمی و دفاعی داره از خودش، مانند همین کورنستیک که دارید در تصویر مشاهده میکنید. با وجودی که یک مار کاملا غیر زهریه و هیچ خطری برای انسان نداره و کمک بسیار خوبی میکنه در محیط طبیعی خودش به کنترل آفات، مخصوصا جوندگان، و به راحتی میتونه کلونی اونها رو نابود کنه در سقف طویله ها، منازل قدیمی و یا سوراخ‌ها و شکاف‌های زیر زمین که جوندگان داخلش لونه گزیدن. همونجوری که در تصویر می‌بینید رفتار بسیار پرخاشگر و تهاجمی داره و سعی میکنه که از خودش دفاع کنه و تقلید بسیار خوبی داره از مارهای زهراگین اون منطقه که در کنارش زیست میکنن، مثل افعی کاپرهد و ماکاسیم آبی که هر دوی اونها جز یکی از خطرناکترین مارهای زهراگین اون مناطق در آمریکا هستند. و طرح و رنگ نمونه اصلی این مار که دارید مشاهده میکنید، نمونه وحشیش، کاملا شباهت داره به این دو گونه افعی، مخصوصا افعی کاپرهد، و مانند اونا حمله میکنه. بدنشو به صورت اس در میاره، جمع میشه و خودشو به سمت جلو پرتاب میکنه و سعی میکنه گاز بگیره. هیچ خطری هم برای انسان نداره. در لابلای شکاف درخت‌ها، تنه درخت‌ها، در زیر زمین در لونه موش‌ها زندگی میکنه و همونطور که بهتون گفتم سعی در کنترل جمعیت اونها داره و نقش بسیار خوبی در طبیعت ایفا میکنه. نگهداری از کورنستیک ها خیلی راحته و واقعا مناسب افراد مبتدی هستش که علاقه نگهداری از مارها در اسارت دارن، که در ادامه گونه مورفای معروف اون رو و گونه مورفای متداول اون رو که به وفور یافت میشه برای نگهداری در اسارت تصاویرش رو بهتون نشون میدم و در نظر داشته باشید به هیچ عنوان این رفتار تهاجمی که دارید مشاهده میکنید در تصویر رو گناههای تکثیر شده در اسارتش ندارن، چون کاملا دستی شدن و آماده سازی شدن برای نگهداری در اسارت. وقتی اصلاح ژنتیک روی گونه انجام میشه، رفتارش کاملا تغییر میکنه و تبدیل به یک پت خونگی شده و به راحتی با رفتار آرومی که داره مناسب افرادی هستش که میخوان از مارها نگهداری کنن و تجربه کافی رو ندارن، پس به درد افراد مبتدی میخوره. کورنستیک ها حدوداً 1.20 متر تا 1.5 متر رشد میکنن داخل اسارت و جثه های نرمال و عادی دارن. کورنستیک ها همشون تخم‌گذار هستن و به راحتی در اسارت میشه تکثیرشون کرد. منظور از مورف یه توضیح بخوام بهتون بدم، نمونه الگو و پترن مارها هستش، طرح و رنگی که روی بدنشون هست. وقتی دو مورف مختلف رو با هم ترکیب کنیم، نمونه های مختلفی از مارها به وجود میاد، طرح و رنگ های مختلف و متفاوتی به وجود میاد و طرح و رنگاشون یه جورایی ممکنه خاص و استثنایی بشه. این نمونه که در تصویر مشاهده میکنید الگو و پترن اصلی کورنستیک هست، اما این نمونه رد و قرمزی که مشاهده میکنید خالهاش فرق داره، دارای خط هستش از ابتدا تا انتهای بدنش و رنگ قرمز رنگ گرفته. با ترکیب مورف ها و الگوهای مختلف مارها با هم دیگه میشه طرح و رنگ های متفاوت و
زیبایی رو به وجود آورد که علاقمندان به این گونه مار در اسارت بتونن ازش نگهداری کنن و در آینده تکثیرش کنن. یکی از خوبی‌های دیگه کورنسکا این هستش که فضای نگهداری چندان بزرگی نمیخوان. در یک محفظه و تراریوم کوچک تا متوسط میشه ازشون نگهداری کرد تا زمانی که کاملا بالغ بشن و سایز بگیرن، که سایزشون هم بهتون گفتم نهایت تا 1.5 متر هستش و بازم نیاز به جاهای بزرگ و محفظه‌های بزرگ ندارن. شما نهایت با یک تراریوم و محفظه نگهداری 1 متری در عرض 20 سانت میتونید یا 25 سانت اونا رو نگهداری کنید و براشون مخفیگاه، ظرف آب و لامپ گرمایشی یا پد گرمایشی بذارید تا دمای محیطشون مطلوب باشه و به اون دمای مورد نیاز برای نگهداری برسه و ظرف آبم برای حفظ رطوبت و همینطور نوشیدن آبشون کافیه. رطوبت چندان بالایی نیاز ندارن این گونه مارها، فقط باید تغذیهشون کنترل شده و رعایت شده باشه تا دچار اضافه وزن نشن و وزن عادی اصلی خودشون رو داشته باشن. و مارایی هم هستن که سرعت رشد قابل توجهی دارن، خیلی سرعت رشدشون طولانی مدت نیستش و به راحتی سایز میگیرن و به بلوغ میرسن. دوستان عزیز، خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید و ما تونستیم یکی از گونه خزندگان دیگر هم به شما معرفی کنیم. در این چنل قصد داریم خزندگان و جانوران زهرگین ایران و حیات وحش ایران رو به شما بیشتر معرفی کنیم. در کنار اون هم گونه خزندگان زیبای اقسامات دونا رو که میشه به عنوان پت خونگی هم نگهداری کرد به شما معرفی کنیم برای کسانی که علاقه‌مند به نگهداری از خزندگان هستن.